برای تهیه این مدل احتیاج به الگوی بالاترین قسمت جلو با پنس کنفرماسیون یا پنس سرشانه و همچنین پنس زیر سینه داریم که باید این دوتا پنسی که داریم رو انتقال بدیم به گوشه حلقه گردن. ابتدا مدل یقه رو مشخص میکنم. مدل یقه 7 از سرشانه داخل میرم و از اینجا پایین میام، یقه را طراحی میکنم. بعد سجاف هم براش تهیه میکنم به این شکلی که میبینید. حدود 2.5 تا 3 سانتی متر میتونم برای سجاف در نظر بگیرم و این قسمت سجاف بعداً از اینجا میره روی دلای بسته پارچه. این قسمت هم که میره روی دلای بسته پارچه. ابتدا با خطکش یک خط به گوشه حلقه گردن، از اینجا از این نوک پنس ها به روی گوشه حلقه گردن یک خط مستقیم میکشم. بعد حالا باید این خط رو باز کنم و این دوتا رو ببندم. تنها کاری که انجام میدیم اینه. اینم باز میکنم، اینم که باز میکنم. اینم میبندم، اینم میبندم و به این ترتیب این دوتا منتقل شدن رو این قسمت. حالا باید من یک کاغذ زیر این بذارم و پشت حلقه گردن رو بهش اضافه بکنم. از خط وسط یک خط مستقیم میکشم که مشخص باشه برام که میخوام به طرفین چقدر اضافه بکنم. بعد اینو میذارم زیر این قسمت به طور مساوی. مقداری رو که لازم دارم اضافه میکنم. همین مقداری که اینجا عوضمان خورده، همین مقدار کافیه که حدوداً برای هر طرف شده حدود 5 سانت و نیم. اگه نخواستیم یه قسمت که برمیگرده به حلقه گردن پشت زیاد پهن باشه، شما میتونید اینو کمتر در نظر بگیرید، مثلا 4 سانتی متر در نظر بگیرید. این قسمت دور حلقه گردن پشت رو اندازه میگیرم با متر ایستاده. هر چقدر که این شد، این از این قسمت هم همین مقدار باید بالا برم. از این طرف هم همینطور با یک خط مستقیم اینو به هم وصل میکنم. موقع دوخت این خط که این وسطه به این شکل میبینید تا میخوره و این قسمت برمیگرده روی حلقه گردن پشت. این قسمت دوخته میشه و اینجا حالت یک پیلی پیدا میکنه. ضمن اینکه چون این پنس ها را بستیم، اینجا هم ببینین محل سینه و جستگی سینه هم طراحی میشه و لباس در پایین اندامیه، اما در این قسمت روی سرشانه تا پشت حلقه گردن حالت یک پیلی که از صفر شروع شده و در اینجا در پشت حلقه گردن پهن شده به خودش میگیره. الگوی قسمت جلو از خط وسط جلو روی دلای بسته پارچه قرار میگیره. سجاف یقه جلو رو هم روی دلای بسته پارچه میذاریم. ابتدا سجاف یقه 7 را میدوزیم. چرت میزنیم. روی زاپاسی دوخت و سجاف دوخت دوم را هم میزنیم تا سجاف به داخل یقه برگرده. خط دوخت وسط یقه پشت را هم انجام میدیم. الگوی پشت از خط وسط پشت روی دلای بسته پارچه قرار میگیره. خط دوخت سرشانه ها را هم انجام میدیم به این شکلی که میبینید.
به این شکلی که میبینید قسمتی که به بالاتنه جلو اضافه کردیم رو دولا کرده و به حلقه گردن پشت سنجاق میزنیم تا آماده دوخت بشه. اگه خواستیم در پشت سجاف داشته باشیم، سجاف را هم سنجاق میزنیم که میتوانیم این سجاف را نداشته باشیم. حالا دوخت حلقه گردن پشت و سجاف را هم انجام میدیم. سپس باید خط سرشانه ها و خط دوخت سجاف ها در سرشانه هم دوخته بشه. این هم یقه دوخته شده. کار بعدی دوخت خط پهلوهاست. برای آستین ها که حالت کیمونوی کوتاه دارن میتونیم به دلخواه حالت مچی پارچه رو دولا بکنیم و به دور مچی اون دوخت بزنیم. همین کار را برای کمری هم انجام میدیم. پارچه را دولا میکنیم و به کمر میدوزیم. همونطوری که روی مانکن مشخصه لباس کاملا اندامیه، چون انتقال پنس دادیم. این قسمت هم که یقه 7 سجاف خورده و این قسمتی که اینجا حالت پیلی پیدا کرده و تا روی نوک سینه امتداد داره همون قسمتیه که از زیر سینه و زیر بغل انتقال دادیم به صورت یک پنس. اما در پشت حلقه گردن، موقعی که این به پشت حلقه گردن وصل شده، این قسمت به همان پهنایی که ما گذاشتیم اینجا همون پهنا را داره. اینم که سجاف خورده و یقه دوخت تمیزی داره، چون هم سجاف خورده هم در زیر سجاف رو به پاس دوخت زدیم که حالت ایستایی خوبی داشته باشه و از اینجا روی این قسمت ما جای دوخت نداریم. آستین هم که من کیبونوی کوتاه در نظر گرفتم. اینم سلیقه‌ایه، اصلا میتونین بدون آستین هم درست کنین یا اینکه آستین دار درست کنین، به هر مدل آستینی که مد نظر خودتونه.